این اولین چهره شهابه. في شقاوتك في حلاوتك لو وقعت في ايدي وبقولها وانا صاحي شهاب قبل اینکه بیاد تولید محتوا کنه خبرنگار یکی از شبکه‌های عراق بود. عليك وانا جنبك راضية ومرتاح على كل ده فيك. طبعا صوتي حلو. انا قدمت حق عرب ايدل بس بعدش ظاهرشو عوض کرد و اومد شروع به تبلیغات عراقی کرد. كل دور له دكتورة خاص، كل قسم له دكتورة خاص، ليزر، جلدية، بالبشرة، عناية بالبشرة. بعدش دید نگرفت کارش، رفت تستر شد، ولی برای عراقی‌ها. ولی دوباره کارش نگرفت، رفت این بار دنسای تیک تاک رو زد. این خانم هنوز قانع نشده بود. بعد دید دوباره نگرفت، دوباره رفتش ادعا کرد که یه زن عرب گرفته. اینجا با هم رفتم مشهد. رجعنا وجينا بدمعنا يا عمه وما سمعنا صوتك من خيت تحبيهم بدين دفناهم وجينا وعلى الصاير علينا. بعد همکارشون با هم قطع شد و اون اومد ایران. بعد اومدنش به ایران با یه زنی همکاری کرد که ادعاش میشد مادر بزرگشه. ولی یهو وسط کار مادر بزرگش غیب شد، طور که اصلا نبوده. ولی این بار گرفت کارش با این موضوع ویدیوها. اینی یه رقم بسا ببین من اصلا ندارم خب. عید نوروز اگه بیام خونتون به من چی میدین؟ 1 به من پسته میدی؟ 2 شکلات میدی؟ ولی بعد این مدت دیگه ویدیوهاش کسل کننده شده بود و به خاطر همین ادعا کرد که دوباره زن گرفته و از اون به بعد دیگه مادر بزرگش هم داخل ویدیوهاش آورد. کی با ادب‌تره؟ کی بیشتر دروغگوتره؟ کدومشون مردتره؟ کدومشون یه چیزی تو شکمش قرار عضوی از خانواده جدیدتون باشه؟ اگه از این ویدیو خوشتون اومد لایک و ساب یادتون نره و بگین یه ویدیو هم بسازم دلیل این کاراش چیه.